الفرج والعافية والنصر واجعلنا من أعوانه وأنصاره والمستشهدين بين يديه. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضوره وأجل لنا ظهوره. إنهم يرونه بعيدا ونراه قریبا برحمتك یا ارحم الراحمین. برای سلامتی وجود نازنین امام زمان علیه السلام و سربلندی شیعه عالم در سراسر جهان، مخصوصا مردم مظلوم افغانستان، و برای سلامتی خودتان، سلامتی از اهل خانه که مجلس برپا کرده، رفع گرفتاری بلاها، مشکلات، پریشانیاں و شفایابی مریضہ. بلند صلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدری و یسر لي امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. خداوند عالم را شکر گزار هستیم که خداوند عالم ما شما را توفیق کسب معرفت و کسب علم را عنایت فرموده و این کلانترین نعمت است که خدا شامل حالی بندای خود. کس که از معرفت و از علم دوره و در ضرر در نقصان و خدا در سوره عصر قسم خورده. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. خدا یک دفعه مو قسم مخری، یک دفعه خدا قسم مخره. قسم های از مو خستو خاشت سرار گب قسم مخری. دکاندار بدید سر مال قسم مخری. هر کاروبار که داشتی سر قسم خورده موی راست و دروغ و قاطی پرتیه. اما خدا نعوذ بالله همچین قسمان نمخره. قسم از مخ معلوم نیه چیه چی به چی نیه، ولی خدا که قسم مخره، قسم خدا دوستا گیلی رو تمام پیش کنید که سر و صدا از مرا بسیار جاوید محمد و علی محمد صلوات الله وسلم. انشاءالله بعد از مجلس بردار میم، انشاءالله ما بردار با هم میشیم بردار. حالا مجلس درس های توجه مشه که گب از پشت صدا نه. انشاءالله احترام مجلس بسیار ضروری است. صلوات دیگه. خدا قسم خورده. وقتی قسم خدا نیست که قسم از ما شمولی نیه. وقتی خدا قسم مخوره که والعصر ان الانسان لفی خسر. قسم در زمان که انسان در خساره، در ضرر است. لیکن خدای قسم برای کدام انسان خورده؟ کدام انسان است که تو در قسم مخوری که او به ضرر، به نقصان است. والعصر ان الانسان لفی خسر. بعض استثناء مونه مگم خدایا کی نیست و کی است. مگه الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. اونایی که ایمان آوردن. ایمان به کی؟ ایمان به شیطان؟ ایمان به پیسه؟ ایمان به دولت؟ ایمان به کی؟ خدا دیگه ایمان قبول نداره. انسان ها میدونه در هر کس ایمان میره. به شهرت خو ایمان میره، برای کرسی ایمان میره، برای پیسه ایمان میره، برای انواع و اقسام چیزهای دنیا هست که انسان ایمان میره. خدا که در سوره اثر مگه ایمان در خود خو مگه. ایمان کس که ایمان در وحدانیت خدا مگه باشه، کس که گواهی شهادت خداوند عالم داده باشه. نه کس که در کس ایمان بگی. الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. اونایی که عمل صالح انجام دادن. عمل صالح چیه؟ دروغ گفتن عمل صالح نیه. سر مردم چرت کردن عمل صالح نیه. پیسه دوزی خوردن که عمل صالح نیه. حق یتیم و بیوه خوردن که عمل صالح نیه. همسر خو اذیت کردن که عمل صالح نیه. زن شوهر خو اذیت کردن که عمل صالح نیه. اولاد خو اذیت کردن که عمل صالح نیه. پس مو عمل صالح انجام میدیم. کدام عمل صالح؟ عمل صالح یعنی که عملی که خداوند عالم خواسته او عمل را گفته انجام بدی. و عمل الصالحات.
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. این مقدمه سوره شروع کردم شب جمعه باز مورم برای زو بیس کدی شب شروع کردم. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اونایی که حق را میگن موقع آخر الزمان موقع حق و باطل قاطی میشن. حق و باطل لازم نیست که حتما ما میگم که حق یا باطل که تو بگی والا حق طالبو باطله فلانا. این کلام اونا خاصه که است. مو خود مو دو زندگی خود کنی که حق و باطل پیش روی بخره واش بخره. پیش گردوگرد مو اطراف مو حق و باطل روزانه حرکت مونه. روایت داریم موقع آخر زمان که موشم موقع حق و باطل میکس میشه. کس تشخیص داده نمیکنه که از منیز حق رو کنه مگر که الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. اونایی که ایمان باشن از من هر چی که قاطی باشه حق هم جدا مونه باطل هم جدا مونه. اونایی که قد خدا و قد عمل صالح سر و کار نداشته باشه چی مذکوره برای از حق و باطلش معنا نداره. قد از قاطی هی زندگی مونه. برای از اینکه دل مردم خوش بره 4 روز از ما راضی بشه. خدا راضی بود نبودش doesn't matter. مثلا طرف قد از ما راضی بشه 4 چاپلوسی وکنه 4 چاپلوسی مامونو 4 دن منافقت وکنه 4 دن منافقت مامونو تو مرا حاجی بگو ما تو را حاجی بگو كلهم حاجی. این دنیای نمزیه. ما چون که برای از این تعلقات دنیای ما زیاده به خاطر از این کوشش مونیم که خدا راضی بود نبود مهم نیست ولی اطرافیای ما راضی بشه. خانه ما مایا خانه شمورم فلانه دروم بستر. این تعلقات دنیا ما را خیلی زمانای سالی دور کرده. این تعلقات دنیا به خاطر راضی کردن دنیا حق و باطل قرض ما قاطی کرده کور کرده که پیش ما بندازم که از منیم زی حق رو پیدا کو باطل پیدا کو ما کو كلهم باطل كلهم هی حق است. ما تشخیص داده نمید باطل است یا حق مصف ببخشید كلهم حق است حالانکه میکس است. تشخیص داده نمیتونی. تشخیص کی داده نمیتونه؟ الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. اونایی که ایمان به خدا و وحدانیت خدا و شهادت به رسول خدا داده و محبت اهل بیت را قبول کرده و عمل صالح انجام بده این حق و باطل را متر پیدا مونه که سونه فروشار که وقتی که برش بیندازو طلا و غیر طلا رو میکسو طلا رو زود پیدا مونه. این زرگرات زود پیدا مونه بازی نمخوره چون کارش فیلد چیه خالص و ناخالص برایت پیدا مونه که منی چند گرید است برایت پیدا مونه. اونا نمیتونه که بازی بخوره سر اونا نموشه اونا زندگیش فایل مشاگر فیلد چیه. پس اگر در این مرحله انسان رسید مگر دوخ تو را که نجات میده ایمان و عمل صالح توسته و تواصل بالحق حق شناس باشی و تواصل بالحق و تواصل بالصبر اهل الصبر باشی. صبر در کجا؟ صبر ممکنه مثلا به خاطر تعلقات تو که تعلقات دنیا را ایلمونی رفیق تو ایلمونه بینه لیکن صبر بسیار لذت داره. حضرت زینب سلام الله علیها بیبی جان از مو صبر بیبی کارا کرد. حدیث عشق را مگه 2 باب است. حدیث عشق مگه 2 باب 2 دروازه داره. یکیش حسین در کربلا دیگرش زینب در کوفه و شام. یک دروازهش در کربلا باشه که امام حسین باز کرد دیگر دروازه را بیبی زینب در کوفه و شام باز کرد. صبر بیبی باعث شد که کربلا رنگ بگیره. اگر بیبی بی صبری بود رنگ نمیورد. اگر به خاطر خدا رفیق مزمان آراش کنه اشکال نداره. رفیق از ما اگر رنگ خدا نداره I'm really sorry ما خیلی دوست دارم که تو رنگ خدا را بیاری. اون گوانده مو خود سالهای رنگ شیطانه لباس شیطانه مو شکارای مو شیطانیه. خب دیگه که توی هدایت نمیشه بخوای رنگ شیطان داشته باشی ما نمیخوایم. ما لدی کس دم مبور است یک رنگ خدا کم بری از ما ماده خرستو بیکشتم دیگه اردم كلهم تو مرا حاجی و تو را حاجی. نمیشه این زندگی کرد. هر کسی که دیدی رنگ خدا داره از وجود از او بوی امام زمان علیه السلام میاد. از وجود از او عشق امام حسین میاد. او را رفیق و خواهد و پایز و سرمیچین کدرست. او نمود تو نجات میده. او نجات دهنده تو میشه. چون که از او رنگ خدا را داره بوی امام زمان داره. محبت حسین داره. خواهد پایز و بگر سرمیچین. خدای چی رفیق داده. قچی میشنم رنگ خدا را داره. بوی امام زمان را میده.
عشق حسین را میده، می عرضه کرد برای فدای زی دوست شما. اگر همچنین دوست نداشتی به خدا مگم این کبار که ما هسته اینا داستان نیست ما برای شما مگم، این عین حقیقت. یک عمر خود ما در امزی را قربان کردم، 30 و چند سال ما در امزی زده راییم. دروغ نیه، دروغ باشه ما ایلم نمیکارم. این راه را ما انتخاب کردم بسیار سخت راه. یک دروغ خود ما گای نمیکردم. ما هرچی پیش مونیم بریم شیرین تر میشه. هرچی درو جلو مرومی دروی دین قد تمام وجود خبریم شیرین تر میشه. هرچی جلو مروم امام زمان قد تمام وجود خبریم شیرین تر میشه. هرچی جلو مروم امام حسین قد تمام عظمت خبریم شیرین میشه. بی ابی انت و امی یا حسین. استه دل خوب زدم مونه. بی ابی انت و امی یا حسین. پدر و مادرم فدای تو شنه، آل اولادم فدای تو شنه امام حسین. کس کی رنگ استور نداره ما چرا قرضون روالی کنم فکر کنم. کس کی رنگ خدا کس کی قد خدا نی ما چرا قرضو باشم. او کیست؟ روزی خود نان میده مرا شکم مر پر منه روزیم دزویه روزی مر خدا میده رازی از ما خدایه. بس رفیق ما کوریم پر نمونه که ما پشت زور گرفتم. رازی از ما خدایه. ما خدا را ناراض کنم 4 روز اور رازی کو به خاطر از اینکه اندوالی فلانه پست قرضی چیزا خود خوب بازی ندیم. دو قبر اندوالی سوال نمونه دو قبر استون من ربک نمگه من رفیق. این سوال نمونه که بیار فلانه رو بیار شفاعت تو کنه. مگه او فاتحهش خنده تو خود جواب بدی. من ربک کیست خدا؟ آیت الله عظما جوادی عملی حفظه الله خدا شر سلامتی و جان جوری بده. این بزرگوار مگه ببین مگه وقتی مردن حالت احتضار بدترین لحظه است برای انسان. موست تو نمیگرمی. مخمی که راحت مونده هر کس راحت نمونده. اکثری مردم راحت نمونده. روح از او سری پایش که شروع میشه کش مونه تاخیر نه خود پناه آزاد خدا. او صداها را و جیغاری که او میزنه مو نمیشنمی. روحی از او که برنه این روح که مسلسل 50 سال قرضی مندنه ورک از وجود از او برنه آهای میکشه که او آه را گمو بیشنه و رمونج جای بلی ختم میشه. او قدر دردناکه. آیت الله عظما جوادی عاملی حفظه الله میفرماید که این تعلق امی وقتی جان کندن وقتی حالت احتضار مگه انسان اصلا فراموش نکنه ما چی شده ما قرض اصلا همه چیز زیاد چی مورد دیلیت میشه این پورا حافظهش کسته دیلیت میشه اصلا زیاد چی مورد چون که رنگ خدا نداشته رنگ خدا داشته باشه همه را جواب میده در قبر که میرم آقای جوادی میفرماید که چی سوال نمگه من ربک ايش نمفهمه مگه الان که تینا ما بگو من ربک تمام میگه خدا اونجا مگه این نیه که او زبانش عربی باشه عراقی باشه و زور بگی در عربی شاید بفهمم مو چون که نمیفهمی الان برزخ لنگویج نیه این دنیا لنگویج انگلیش اردو فلان اونجا یک لنگویج تمام میفهمه فهمیدی این در نیه وقتی امام زمان علیه السلام ظهور کنه اگر او در عربی بگه خب از مردم خبر نیه دیگه امام زمان علیه السلام که در ظهور مونه در او ظهور که مونه و میسیج که میرسه در دنیا در یک میسیج میرسه که تمام مفهمه اوره تمام مفهمه ایتر نیه که کس نفهمه حضرت ابراهیم علیه السلام وقتی خانه کعبه را که بنا کرد درست کرد خواهد باید دو خانه کعبه مردم باید دیگه برای عبادت کردن باید ابراهیم گفت که خدای مردم چطور ما اینجا جمع کنیم اینا را گفت ابراهیم برو اونجا مقام ابراهیم که است برو اونجا استاده شو گفت استاده شو صدا بزن گفت کجا گفت صدا بزن بگی لبیک اللهم لبیک صدا بزن ابراهیم علیه السلام کی صدا زد گفت اینا ما صدا است در سراسر جهان در تمام گوشه تمام برساندنم و در گوش تمام خواهد رفت و در این سرزمین خواهد مردم آمد همین روز که مردم حج که مورا حج مورا موشه این صدا در گوش زور رسیده که حج رفته مورا خود به خود کس حج نمورا که بگیم تا توکل به خدا حج مورا این صدا تا گوش تمام آمده او زمانی که ابراهیم علیه السلام که صدا زد خداوند عالم گفت ما این صدای استورک در تمام جهانیان میرسندم ما استو که حج موری نگی که قدرتی مو حج رفته صدا در گوش از ما رسیده بوده فقط پرکتیکلی ما این سال 2020 یا 2019 رفتم حج پس صدا را خدا در گوش تمام رسنده بوده صدا رسنده بوده همینطور وعده خداوند عالم
خدا منگه که کس که بر حق باید چون صدای ظلم میرسندنم. امام حسین علیه السلام وقتی در کربلا گفت هل من ناصر ینصرنی، خدا گفت برای از ما قیام کده، گفت حسین نام تر زنده میرم و قدو تر زنده بیرم همون تا که نام خود ما زنده نام از تو زنده میرم. تو صدا بزن که هل من ناصر ینصرنی، تمام دنیا اگر یزید چونه. اس صدای دلنشین تر حسین یا آثار الله و ابن صالح، اس صدای دلنشین تر خدا و قدر دوست داره و قدر دوست داره که در تمام جهانیان خواهم رسند. روزی که اولین زائری که مایا جابر بن عبدالله انصاری اولین فردی بوده که مایا در اربعین امام حسین علیه السلام فقط یک نفر بوده که زیارت اربعین نکرده. امروز موردن چند 25 میلیون 30 میلیون 35 میلیون در زبان مگه لبیک یا حسین. و فهمید؟ صداها اینجوریه، کار از مستونی و کار خدایه. فقط ما مواظب باشیم که عملای خود درست کنیم. به خدا شیطان دستر چرب کده و استای درجه یک است. یک قدر آدم را تعلقات دنیا آدم را کور مونه که آدم ایش نمفهمه اصلا متوجه نمیشه. اصلا متوجه نمیشه تعلقات دنیا ایش دنیا بیخی شیرینه. این شیرین بود که قاضی شویر حکم قتل امام حسین ده. این شیرینه دیگه. شیرین نباشه که آدم یک قصد بیغیرت که درست نمیشه که برای 4 روز دنیای خو عزیز زهرا را حکم قتل چی بیده. یا پروردگار دنیا قدر شیرین تعلقات چه قدر بریدم شیرین میشه که امام حسین کشتن خیلی راحت میشه. تو نگی که خالی او بوده مور خدا امتحان نکده شاید ما شدی او امتحان شد ما نشدی. از کجا معلوم؟ ما چی قصد برای خود ترس داریم که مور کس چنج نمیتنه. مور مردم ده یک پیاله چای بازی میده دارم. انسان ها هست ده یک پیاله چای ده یک خنده ده یک باربیکیو بازی مخوره. قاضی شویخ مگه ما خیلی گرفتم گردن کلوفتی کدوم. او تا پیسه داد که برای افکوش با بس بوده. سنان معمور بود که سر امام حسین استان چی جدا کنه از وجود چی جدا کنه منتظر بود. اینا تمام گرد قتلگاه گودی قتلگاه جمع شده بود. هر کس میخواست ایسه خورد اونجا برابر کنه. سنان معمور بود که سر امام حسین زود گرفتن در پیش عبیدالله ابن زیاد برسندن از اونجا سیده ببرده در شام برسندن که 15000 درهم رو میده. 15000 درهم او درو انتظار میکرد که شیم زود قط کنه که ما بگو. تو بگی لعنت الله مگه خیال تو باشه و لعنت الله چون برش موقع ماده برای ما مفتو موقع نماده. از کجا معلوم یکو کس باید مگه یا بگرنی $2 بگر بیا ده برای ما تو مگم برای ما کار کو 2 نمبری کو قربان تشونم 3 نمبری نم 2 نمبریش چی موقع $2000 گیرستی تو دینیم لگشتی به خدا قسم دروغ نمیگم. هیچ وقتی دواره نکو که خدا ما آزمایش کو. هیچ وقتی دواره نکو چون اگر خدا د آزمایش ما اکثریت فایده. هیچ وقت از خدا دعوا نکو بگی خدایا مگه مر امتحان کو یا مر آزمایش کو. نمیتونی آزمایش خدا را بدی. بسیار سخت کار است این. اهل آزمایش امام حسین بوده. تمام وجود خود گفت خدایا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. خدای اونا را قربان مونم که خیلی برای عزیز است. عزیزهای خود قربان مونم، شیرین‌ترهای خود قربان مونم. سخت‌ترین امتحان را خدا برای تو در کربلا میدم. تمام خانواده خود در کربلا میدم. برای تاریخ را رقم مونم و دنیا را نشان میدم که حسین شیرین‌ترین های خود در کربلا بود. هیچ وقت علی اصغر قد بچای خود مقایسه نکن. بچای از مخاگی پای علی اصغر نمیشه. هیچ وقت دخترای خود نگی ناز و قدر ناز بیدی که سکینه با نوز بالله بگی این مموت ناز است. خویز دخترای از مخاگی پای بی سکینه سلام الله علیها نمیشه. او دختر امام حسین این دختر از ما گناهگار خیلی فرق داره. اونا خاندان انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البیت است و یطهرکم تطهیرا است. اللهم صل علی خیلی فرق داره. از ببینیم مقدمه را برایش رسی خاطر کردم تا بایم در اون جایی که توخ کو ما در کدام دین ما قرار گرفته دیشا و برایش گفتم. مردم هر کس برای سکون خو یک سنگ پیدا کرده روی بریده، یک درخت پیدا کرده، یک رفته گور پیدا کرده، یک رفته بیزور پیدا کرده. دنیای پرستش است، هست که نیه. موتورسایکل پرست، گاڑی پرست، فلان پرست، تایر پرست. خدا چی پرستش های هر کس میخواد گوجه یک چولنگی پیدا کنه که آرام شونه. و خبر نداره که آرامش در موتورسایکل و در بوت و در گاڑی و در موش و فلان نیست. آرامش فقط الله به ذکر الله تطمئن القلوب.
جاپانی ها اگر بوری کس تبلیغ کنه نه بگی بیا خدا که کمر شمته مورین خودکشی مونیم چون که تو میگی دنیا تاریک است. اگر تو خدا را بفهمی تو میگی دنیا همیشه روشن است. هم در اینجا روشن هم در عالم برزخ روشن است. تا اون جایی که آقای جوادی میفرماید کس جواب دادن نمیتونه. اونجا گلنگ میشه. من رب که تمام مفهمم. این نگوی ما عربی نمیفهمم. اونجا ای برای از ما گفته اید که ما سر مخالف شده. مطلب در عربی گفته شده. ولی اونجا که است سوال که موشه تمام. اگر کسی که خدا پرست باشه عمل صالح انجام داده مگه سوال که میشه من رب کا جواب میده. کسی که تعلقات دنیا داشته مگه آقای جوادی میفرماید که زبان چی گوگل میشه جواب داده نمیده. من رسول کا زیاد چی مونه. حافظش فول دیلیت میشه. مگه تو که قد خدا سر و کار نداشتی در قبرم قد تو کس سر و کار نداره. تو در دنیایی که قد خدا سر و کار نداشتی حالا قد تو چه سر و کار داشته باشه؟ کی سر و کار داشته باشه؟ قد تو که قد محمد و آل محمد در دنیا سر و کار نداشتی اینش در قبر قد تو چه سر و کار باشه؟ فراموش مونی تو. خوش ما گفتم خوش به حال از ما و شما عزیزان. به شرط این حرفا رو خوب دقیق گوش کن. خوش به حال از ما و شما که ما پرستش موش و بوز و فلان نمونی درو. قربان خداوند عالم شونم، قربان پدر مادرای ما شونم، قربان ایزی پدر مادرای ما. به خدای پدر مادرای ما مگم قابل صد عزت و احترام است چی زنده یا چی رفته. خاک پای از پدر مادرای خسروی چیم خود درست کن که مور علی دوست کرده اگر اینا گمراه مگود مو خاک بر سر مو. اینا امتحان از ما شروع شده که مو قد زولات چیکار می. تو تایم خود ازیر دندوالا مندوالا پاس کرده برو از اولاد بی خبر شد. صبح اینمی اولادا اگر از بین رفت اول بابای از ما خیانت نکرد قال چون باشه ما خیانت نکرد امتحان از ما شروع شد. اینش پدرش اشتاین حاجی صاحب ماشاءالله تمام فرزنداش درای خدا لطف خدا کرولای همه دوستا تمام خدا را شکر اولادای خوب اولادای صالح شکر کنی نه باید این پدرای از ما که سجده شکر بگم اولادای در گمرانی است درای خدا خیلیش تمام شد. اما امتحان از ما شروع شد چیکار می‌کنی؟ آیا ما موتر پدر است که امی تر اولادها که نه کلان کده جوان کده درای خدا کده مستود چیز طاقت داره. پیش تو کدام ابزار است کدام پاور است که تو بتونی اولاد تربیت کنی. است باید از خود سوال کو. اگر نیست تو گیری. نه مشکل از خنده من خود خوب بازی بدی. صبح این خنده گیریه داره. خدا نکنه آدم را داغ اولاد بیده. خدا نکنه خبر باید که اولاد فلانه جای شرکت دیده. چی خاک بر سر خمونی وقت. این وقت پدر مادر تمامی توجه ما صاف شمار بگم ما همیشه دست پیچای بگم این وقت بهترین اندوال شما پدر اولادای شما کس که اندوال اولادای اندوالی نکرد وقت بیرون اندوالی را انداخت توجه خود خانه کم کرد خانه نمونه ما تر صاف هر چقدر اولادای رفیق بودی و مقدر اولادای تو سیف مونه او تور وقت میده تور وقت دی او تور وقت میده تور وقت ندادی امور بری خاص برو پیدا او باید وقت سپند کنه کجای دیگه خود تو خیلی تو میگه I'm busy تو خوشا روز درو دیگه الکی جمع کن تو در جمع کدوم مفتی او درو واسه تو تایم میخوای تو تایم درو نمیدی تو کی تایم ندادی او برای تایم پاسی خموره گو کسا پیدا نه او تشخیص نمیده بازو که بیرون رفت تو تشخیص نمیده که خوب و بد چون نادانه اکثر نادانه هی بازی مخرده که سلیب کی مونه نادان سلیب مونه انسان کی فهمیده باشه که سلیب نمونه این بچه از ما و شما خیلی نادانه او نادانه که تو در خانه رفیق خود درست نکده این نادان بیرون موره بیرون رفت هر کس که سر رایش آمد در یک اشاره شده بازی میده در یک اشاره شده سلیب میده و از بین موره بنده خورد چیز مونه این وقت رفیق از ما و شما اولادهای مویه از کارکماتی طرف و طرف زیاد نرو بیش اولادهای خور وقت بیدی بیشی قد از نا دسر یک دسترخان نان بخور قد از نا فن کو قد از نا بازی کو هی وقت کلانترین ذمہ داری شما دوستیانیه دوستی خوب چیزه نه که یک از دوستی کی تایم تو بیشتر اسپند کنی تایم ببینی برای اندوال خوب برای اولاد خوب کم تایم بیدی هر پدر کی کارمونه گناهگار است هر مادری کی فانکشنال زیاد موره این طرف اولادای کم میده و مادر هم گناهگار است مادر جان این وقت از اون یک تو فانکشنال باری تایم خور بیدی این اولاد خور وقت بیدی اگر اولاد تو امانت خدا است دخترای تو امانت دی است که بیبی زینب سلام الله علیها است تو سوال مونه حضرت زهرا است تو سوال مونه مگه اینا
د فطرت از ما بوده. تو چیکار کردی اینا که د فطرت از ما خدا خلق کرده تو این بردی کجا بردی؟ مگر هلویت نگفته کش وقتی خدا ما رو خاک خلق کرده از باقی مانده خاک از مور مگه شمور خلق کرده دروغ خلق کرده نه؟ ما از باقی مانده خاک اهل بیت علیهم السلام هستی. اگر دختر از ما که نشانی بی بی زینب است، نشانی حضرت زهرا سلام الله علیها است، تو در قصهش نشدی اگر رای کچه گرفت تو پیش بی بی زهرا مسئولی مادر. پدر تو مسئول میشی پیش بی بی زینب. مگه اینا بر فطرت از ما بود، شما فطرت از نار بردین آلوده کردین. این جوانا بر فطرتی از ما بود، اینا دوستار از ما بود، شما چیکار کردین دوستارای از ما رو بردین آواره کردین؟ شما گناهگارین. کجا در سر خیلی لب درو میخوای تایم خود پاس کنین؟ نه کدای لب تایم خود پاس. توجهی تو برای اولاد تو بشه کسی اولاد خود رفیق خود درست نکنه و اونو بایده ده. او پدری شکست خورده یا او مادری شکست خورده یا بهترین رفیق از ما و شما امروز اولاد های مایا. بیشتر اسپند که منیم قد اولاد های تایم بدین. باقی که من برو اندوال خو بدین. بعضی مایا بس خانه سکار که مایا من در شاور کده برم رفیقا سنوکر بازی که شاو 12 بجه سنوکر بازی کده مایا تو که مایا اولادام خواه. یک سنده مایا سنده مایا بس یک روز کده زو استه تمامی وقت تو موری ده برو میدی ای اولادات چشم درامون ای نیاز به پدر داره، نیاز به محبت داره، نیاز به چکر رفتن داره. تو اینا را قچی سپند نمونی بس چی میشه؟ بس امو اندوالا رفیقار که تو تایم دادی نه که مصیبت اون اول فرار او تا فرار کنه که پس خطاب نکنه. بعضی هست نه مگه که کیسای طلاق کی بریز مومایا پر جنجال بسیار پر جنجال. خدا نجات بده، خدا پروردگار خانه کس خراب نکنه. از این خاطر جنجال که نکاح د خوشی موشن اما طلاق د جنگ است. ما تا ولی بو طلاق ندیدم بسیار کم دیگه شاذ و نادر باشه. طلاقایی است که دو طرف او تبمباری که پرسان او از او زادی گواهی میزنه که خدا نجات بده. از او بیزتیای مون از او ذلت دیگه خور میده، از او خوار ذلت و خوار مون دیگه خو که پرسان برین مزی. بس ما میگم خود تو چرا همسایه چیزای خور را جمع کن، رشته دارای خو فامیلای خو جمع کن که شور کول کنه فلان کنه. مگه عجیبه مگه فامیلار تا که فون مونی مگه ببخشی ما دزی کارشون کار نداره. مگه فون خوبان حتی خاله حتی اما حتی خوبا مگه خینیلار اونو گوای زیار مشون مگه بی روز میزنم مگه بی پاس ازونار نمیزنم که در قصه مولا نصرالدین اولیشم بگم قصه کرنٹ که در کدام مسئله است. مگم خاله خود بگیم مگه خاله آجا خاله فون بالنم او بخشی مگه ولی ما شوی من نمیله ما دزی کار ندارم خو خالم فارغ کرد اما ولی از مو این طرف فلانه دا وقتی طلاق کس باید پیش نمونه. اما وقتی که دبری عرصی موشه تمام رای خود میده. از این کالا جور کو، از این خرچه کنو، از او فلانه بگر، از این فلانه بگر. روز در روز رواجای نوی هندواره دمانی از مو شامل موشه. رواج از هندو دمانی سیستم از مو. ای کدام سیستم هم؟ ای ډولکیه. ای ډولکیش کدام هم؟ والله اما چیز زر، ای زر، فلان زر، کالای تو زر. پناه صادق. کجا موری مادریم؟ شوای بیبس روی بودیش. والله چیکار کنی دیگه خاط تو بیدی. مگه زر باید مگه خانم خانه برید رو زر پین نکنم؟ تمام چیز زر کنم. ایسی کجای رواج مادر؟ از هندوها. از هندویه نه؟ مگه زر باشه. استیج کی جور نمی گذر باشه. عروس که الان لباس مفشم گذر باشه. کفش تمام سیستم گول میلی زر. everything گذر. این کدام روایت دا کدام آیت دا کجام دا خون مادر آچاری. اینی جایا ما اینی برای بربادی قرضنا ساد میدی قرضی دودن نادانا. خرچار شما دستن زنا منیم. قراره که دا کمترین آسیازی بندگان خدا اینش پیسه جمع کدو کاری مشکل کار آسان نیه. امروز برد تو دفتر 80,000 کم عرصی نموشه. از کجا من این بنده خود $80,000 کار کردن مور خود خوار من بدبخت خدا و گرمی و یخی میزنه $80,000 من اینه مینا پوک میدن دیگه. الله با خرچا کوی تر نمیشه معاونو داره و از اونجا مایا خاله از اونجا مایا فلانه از اونجا مایا الله 20,000 دنام خاله. مگه ولا شوی من میله وقت تو رشته شوهر تو وقت
تو رو میله حالی تو چرا نمیله؟ تو خالهش هستی تو وقتی بای حکومت کو تو امیش هستی خونچ هستی بیا کمک کو که خانه زیادو برباد نشنه بیچاره بو تازه 6 ماه هستی نه که درو خانهش برباد میشه از نادانی خود را اونا برباد مونه نمفهمه توش نادان است تو خاله خو نادان نیستی تو امام نادانی تو مامام نادانی تو کاکایم نادانی تمام شون نادان شدین در خرچه کدو هیچ کدام شون نادان نیستی همه در طلاق تمام نادان درست میشه چرا میخواین زندگی از یاردو برباد شونه باین کمک کن باین اینا ساتھ بدین باین اینا دوستی کنین که یاردو بیچاره کو خانهش خراب نشونه اینا نادان هستن تازه ازدواج کردن اندرستندینگ ندارن نمیفهمن هیچ کسی تر نیست از روز اول عرضی کرده باشه از روز اول اندرستندینگ پیدا کنه اندرستندینگ وقت میلگه نمیلگه این کنفرم که به خانه تمام از مو میتره چرا که زن از یک دیگه خانه مایه تو از یک دیگه خانه استی تو در یک خانه کلان در خو یک دیگه کلان شده و همسر تو در دیگه خانه کلان شده یک مدت میلگه تا دو طرف یک دیگه خوب بفهمه وقت میلگه باید یک دیگه تایم بدی باید مرد مقدر مردانگی که زن تایم بده زن مقدر امون قربانی بده که شوهر کو تایم بده یک مدت تایم بدی تا که دیگه خود آدم اندرستندینگ پیدا کنه وقتی اینا ما در روز اول مگه وای ما مزاج ما ایتر اونگا ما اوتر در روز اول در 6 ماه میخوای طلاق کنه رشته دار اولین کسانی که پای پسونه رشته دار است آخرش ما چوب در سر از ما میزنه آقای غلام علی وظیفه شما است چرا حل نمونی آن مادر ما وظیفه ال دیا تو مایا تیم اسی هیچ کدام شده یا چون ما که آقای غلام علی باید گویی کنه هیچ وقت تو چه دیا چون ما در وقت خوشی که تمام فراموش کنی در وقتی پڑھا آقای غلام علی دیا چون ما اولم حل ما کنم او رشته دار تو خود درو حل نمونه تو از ما میخوای ما حل کنم میدانی مشکل نمیجای مشکل است این نمیجای گرفتاری است درد نمیجای است آدم که نمفهمه نمیجای خاص گیر انسان قاطی شروع میشه بس تو موقع که تو اگر میخوای این چیزا را توجه تو باشه رنگ خدا را داشته باشه رنگ امام زمان باید بوی امام زمان از وجود تو باید کنار تو بیشتر ذکر امام حسین از عشق امام حسین از وجود تو لبریز شونه باز بگی اینمی رفیق است اینمی تو نجات میده چای او زن انسان باشه چای او رفیق انسان باشه چای او شوهری کس باشه در خانه خو بیشی من یک دیگه رنگ منتقل کنی اگر همسر تو رنگ خدا را نداره تو رنگ خدا را داره کاری کنو که همسر تو زن تو از تو رنگ خدا را یاد میگیره نه رنگ شیطان تو رنگ خدا را در همسر خو ببین تو رنگ امام زمان را در همسر خود زن خو ببین زن میبینه شوهرش رنگانی است او کس رنگ خدا را در شوهر خیال میده او کس رنگ امام حسین کس در شوهر خیال میده اس کجا آیا و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات مصداق کسانی که این کارا نه این کارا باید انجام میدن وگرنه رفتیم ما باید شاکر خدا باشیم که خداوندیانه مور مشپرست نگده مور بت پرست نگده مور حسین دوست کده بی ابی انت و امی یا حسین قدر منزلت داره امام حسین صلی الله علیه و سلام که مگه هر کس روایت داره مگه هر کس که در کربلا حسین زیارت کنه گویا او در عرش خدا را زیارت کنه قدر درجه چه قدر کنان احسان خداوندی الله است اگر تا قیامت سر و سجده بیلی فقط یک شکر امزه که تو اعتراف در دل از موست تو محبت امام حسین اشتر بخون پاک امام حسین حق امام حسین ادا نمیکنیم حق خدا را ادا نمیکنیم که مرا خدای شکر مشپرست نکده یک مدت ما بولم نسل از ما مشپرست اون هست دیگه مرا ارده حسین دوست کده نسل و خاندان از مرا حسین دوست کده کلانترین احسان و لطف خدا تو شامل حال از مکده رنگ حسین در وجود ممایه خود به خود خانه ممنیت پیدا میشه رنگ امام زمان در وجود ممایه رنگ خود به خود در خانه ممنیت پیدا میشه رنگ خدا مایه در وجود خانه از مر فرشته ها نازل میشه خانه که رنگ خدا باشه که فرشته مایه رنگ شیطان که خدا نمایه فرشته ها نمایه خانه کی امنیت پیدا نه خانه کی سکون پیدا نه وقت سکون پیدا نه که در خانه زن و بچه دم رنگ خدا را داشته باشه باید بچه تو نماز بخونه لذت ببری از چی او تر بچه تربیت کو که نماز بخونه عشق بریزه پدرم عشق بریزه هسته اونو تر خانه باید او تر نماز بخونه و اولاد تو تر نماز بخونه که عشق از تو پدر از چیم تو بیر میکنه او تر اولاد تربیت کو از کجا ما یه چیزا مجالس بیداریش نمیست عزیزان گفتم ما باید بریم برای ثواب جمع کرد و ثواب در دنیا زیاده ولی برای حق گرفتن مردم کم پیدا میشه
ثواب تمام میگیرن، مگر حق بگی بگیری بس کم پیدا میشه. چون ثواب آسان کار، یک دیگ پخته کردن مشکل کار نیست. یک دسترخوان آوار کردن برایش دو قاب چیزا بیلو چند چیزا بیلو خوردنی بیلو آسان کاره، اما حق قبول کردن مشکل کاره، برای حق ماندن مشکل کاره. امام زمان علیه السلام امیر میخواد. یک نفر از ما یک خواهر بود، خلاصه کی بود؟ موقع آقا میراث خرافات منی موزیات دیگه، منی هر قوم رفته زیاد شد، منی اسمو ماشاءالله کنه. ما میگم چیست؟ کروز واسه سوالام نکی اگر بشنوی دیگر گردای خبیگی دیگر داستانای عجیب و غریب ببین تا کجا گیری از حقیقت کی دور شدی بس در دینزی جرایم موری در فضولیات موری. موقع آقا میراث است که یک بیبی خدا خو بیبی کیه؟ از اون بیبی ها نمیدی مثلا بیبی است در این دنیا است که بعضیش خود بیبی جور مونه کارای عملیات مونه خلاصه. موقع او گفته یک زن است بیبی فلانه پسرانه خو گفته که ما امام زمان را خواب دیدم و امام زمان گفته خدا آخر آف شو در قبرستان بریم برای ظهور. اینی تو خرافات ببین گوش کن. وقتی از حقیقت که دور شدی نه خرافات چسکه در مزه داره. حقیقت تلخه آدم رفته نمیدونه. اگر حقیقت شیرین موجود در حالا حقیقت شیرینه برای کی شیرینه؟ آمنو و عملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر. حقیقت برای امام حسین شیرین شده. اما اونک تعلقات دنیا داشتن برای از ما شیرین نبود، تلخ بود. جان خود ندادن افتاده دو من نمیدن. چون حقیقت تلخ هر کس بایخ پیش نمونه. خرافات چسکه داره. خود چی گفت؟ موقع آقا و فلان بیبیه بسیار اینتر مریدم داره ولی فلانه پسترانه گفتم ما امام زمان خواب دیدم. اول خود دروغی گفت که هر کس امام زمان خوابی ندیدن اگر نقل نمونه خوب. و بزرگا و رفاق هستن هر نقل رو بیرون نمونه چی برسه که تو در ویزی نقل نمونی. ما امام زمان خواب دیدم گفته که ما ظهور مونم شرط است. شرط چیه؟ دروغ ویلش کن که 7 شو که 6 شو در قبرستان بریم. بس در قبرستان بریم یک شوش دلده پخته کن، یک شوش بریانی پخته کن، یک شوشی که است قابلی بشه، این راست کنی. بنا بزاد خدا امام زمان علیه السلام را اگر عام انسان ما همی حرف را نمیزنه. امام زمان آماده برای ظهور خود چاول گرفته ده. در قابلی بلا وسط گرفته ده. این خرافات ها هست زیاده من مردم. امام زمان گفته 7 شو ببرین یعنی دلده و بریانی و فلانه رو بیدی 7 شو بعد ما ظهور رو. یہ تبلیغ نه اینا ماشاءالله فیسبوک پر کو فلانه پر کو حتی شرم نمیکنه برای از ممر اینا پلیز آقا میر شیر کنیم ثوابی داره نصیب نمایید اینطور دیو تمام رخصاش چک کردیم میخوای سر از مرم چک کنیم برای از مرا اینا پلیز آقا ایر شیر کنیم که باقیات و صالحات هستن یعنی ما این چکیات رای خرافات ما برای شیر کنیم که این در مردم برسن چیکار کنیم وقتی از حق دور شدیم یا نتیجهش خرافات دیگه درسته؟ این خرافات و مردم در این خرافات گرفتار شده دیگه شده که نشده من از این خرافات رفته یا تو خیلی خرافات نیست امام زمان علیه السلام که تمام عظمت چه آورده در بریانی گرده سبوک کردی نه شخصیت یک هستی بزرگ تو سبوک کردی و اول تبلیغ کردی و او دمانی مردم رسید و مردم زود باور نه مردم خرافات زود باور نه اما حقیقت را دیر باور نه اینا خرافات بگی زود باور نه اما حقیقت کی بگی باور نمونه چون حقیقت ما قدم خویشتو مگه سخته با سختی رو کسته پایخ پاس کشمونه چون انسان طبیعتاً کسته تگه خوش داره سر در تگی ده چون تگی آسانه دیگه اما یکی پایخ در حق بیله ای سخت است برای ازی مثل حبیب باید درشونی مثل مسلم ابن اوسجه باید درشونی مثل جان درشونی مثل هور درشونی خور که است آمد برای تعلقات دنیا پایشته برای بین بینس برای سرداری پایشته سردار بوده برای حیثیت پایشته لعنت ده برای سرداری پایش برای سرداریش لعنت ده بین بینسی که پیسهشی از یزید از خزانه یزید در جیب هور بوده لعنت برای پیسه لعنت برای سرداری لعنت برای وجودی که خود وقف یزیدیت کرده برای پیسه برای پوست برای مقام تمام را تعلقات دنیای خود زیر لخت کرد ربش کرد رفت تمام تعلقات خود فدای حسین علیه السلام
سخت کاره، نموشه که هر کس او درست شد. چون برای تعلقات دنیا لغت کردن کاری هر کس نیست. برای تعلقات دنیا فقط بتنی که میتونن لغت کنن. اونایی که شیرینی امام حسین، شیرینی رسول خدا، شیرینی اهل بیت، شیرینی خدا برای دلش زیاد، برای دل از زیاد کرده. و هر چقدر که این شیرینی میگه دنیا تعلقات چه داشته باشه. هر چقدر که شیرینی دنیا برای زیاد بود بفهم که تعلقات است تو قد خدا فاصله افتاده. قد اهل بیت فاصله افتاده. هر وقت که برعکس دیدی بفهم که خرزنا زیاد کلوش شده. کلوش شده. حاصل اینی حرفه ده اینی جایی. اگر این جایی اصل من قبر نفهمیدی دیگه هیچ وقت نمیفهمی. ما نمیخوایم مطلق عملی تو بگم که تو بسیار بوری دیگو غار پیدا کنی در وسترن استرالیا بگی بور ما غار پیدا نمورم اینجا عبادت نم. ما غار پیدا نکنیم نمیش دخانه بیشی کمتر ریزترین عمل تو در بلندترین مقام برسندن. فقط ریزه عمل. یک ریزه عمل. یک ریزه عمل ما تو رسان بگو. یک گلاس آب بال روایت است. یک گلاس آب را که تو بال منی ریزترین عمل. کلانترین سود تو خدا. یک ریزه عملی که تو بال منی آور بال منی عادت خود درست کو. آور کی بال کدی امیتر نکی. چون این آو حیات داره. این احترام داره. امیتر بال کدا پرپرپات کدا ننداستی کنیش. که بال کدی احترام بال کو بگی بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تشنب النبی پاک حسین ولعنت بقاتل آل حسین. یک قرد بخار باز میگه الحمدلله رب العالمین. باز دیم نقرد بخار میگه الحمدلله رب العالمین. باز سیم نقرد بخار میگه الحمدلله رب العالمین. خداوندیان بریم زیر عزترین عمل تو تمامی گناه باش. فقط به خاطر اینی که چند نیم ثانیه هم نمیده، نیم منیت هم نمیده. ما نمیگم حرف از من نیه که ما حرف از ما باشه حرف اهل بیت. در عزترین عمل میخوای جان از مصور خلاص کنه. این عزترین عمل ولی مو غفلت منی آور مخری اما چی قدر آسان است که دمو او خوردن همی حرف را کنه. مثل که شیخ بهایی یک خوب حرف زده. شیخ بهایی رحمت الله علیه که در حرم امام زمان شاید دیده باشین اونجا باشه از رواقی امام خمینی که موری باز داخلی که موری در دست راست شیخ بهایی این بسیار انسانی بزرگ فوق العاده وقتی یک وقت کسی از اون بسیار انسان عجیب غریب اینی کسیش گوش کو این یک روایت را نقل نه مگر تو خو انسان 80 سال اگر عمر کنه 80 سال اگر عمر کنه مگر اگر روزی 6 گنته خواب کنه 6 گنته امنه 80 سال که عمر داشته باشه روزی 6 ساعت که بخوابه حدود 20 سال تمام از این خود خواب بره حساب نشد دیگه خواب رفت ضایع شد از عمر تو 20 سال فقط خواب ضایع شد و دیگه ضایع یک دفعه ایلا که آخرش چیز نمونه اگر ما اینا حساب کنم نه آخرش کودا پهاڑ نکلا چوها صلوات اگر حساب کتاب شروع کنیم که از من 80 سالی که عمر کردیم اگر 20 سال چم دخواب 20 سال چم که دیگه خالی چند سال چی حساب کو دشویی خالی رفته او را حساب کو چند سال چم دشاور رفته او را حساب کو یا حساب کنم تو آخرش مموی کودا پهاڑ نکلا چوها چیزی نمانده ما که میشنی چند سال الحمدلله 80 سال الحمدلله نگی بیا فاتحه میخوانی چیزی نمانده نیست که تو الحمدلله میگی 20 ساله که دخواب زدی اون 6 سال 10 سال تو دشویی رفتی خالی 10 سال دیگه شم شاور کردی همی قصد کردی دیگه اندازه بیزم چند سال شد 20 شد 20 تو 20 چند شد 40 سال خودینی اردو رفت حساب کده بور که کجا ضایع کردی خالی خوردور حساب کنی که بری نوشی جان کردی کربلای شکم را که یاد کردی 10 سال خود خالی درین زی اندخته ایرم حساب کو ایرم که اندخته حساب کو بری تو آخرش که حساب کتاب کو 10 سال دندوالا قربان کردی اورم حساب کو اورم رفتی ضایع کردی اورا ضایع کردی آخرش که تو کو عبادت تو خدا پرستی تو عمل صالح تو آخرش تا که میخوای طول کنی اما تا که زرگرا که سونر طول نکنه از اون ترازوی چیزا والا نیه که ترازوی در کوچک پیاس طول بنه
اینا ترازوی دیجیتال است که پوف هم کنه ولی حساب نه نه پوف بنده او دیجیتال آخرش مو پوف مونه سلام علیکم اللهم صل على محمد وآل محمد عجل فرجهم. آخرش نمیتر مونه این گواه حقیقت ہے آخرش منی عمل از مو پوف مونه دیگه چیزی ختم میشه چرا که فقط مو عمل حساب میشه که ماندگاری است عمل ماندگاری تو چیه ببین شیخ بهایی چی میفرماید مگر تو بعض عمل میده تو خیلی تو شمار چیزا که تم لیکن بعض واپس امید میده قربان از خاندان اهل بیت علیهم السلام قربان از خاندان کی ناامیدار امید میده و والله میارزادم اینا دوستش داشته باشه و والله میارزادم نوکر از خاندان بشه خدایا نسل از مور تا قیامت نوکران خالصی اهل بیت علیهم السلام اینا تو چی ما میدونم چه قضا آسان تو قضیه بین پوف موشه نزیل تو مسئله دیگر نمیشه راهایش که بوفا میگه بوری بشرتی مگر تو 20 ساله که دخوادتی شیخ بهایی روایت میاد از امام صادق علیه السلام آقا جان امام صادق علیه السلام میفرماید مگه اگر اینی عمل را انجام دادی تو خیمال تمام شو انجام دادی ما عملی سخت نمیگم عمل بسیار آسان مگه میخوایی که در 80 سال و 20 سال تو ضایع نشه ضایع نه دیگه 20 سال تو ضایع شد میخوایی 20 سال تو ضایع نشه آهان مگه از نماز صبح پیش ولو که از نماز صبح پیش تو نماز شب هم نخوانی تو عمل آسان دوست خب عمل بسیار آسان 20 سال دخواب دادی امام مگه اگر میخوایی 20 سال خود جبران کنی 20 سال خود میخوایی جبران کنی مگه از نماز صبح پیش باید ولو که 5 دقیقه بشه توجه شویده بشه ولو که 5 دقیقه قبل باشه یعنی اذان صبح قبل نشده باشه ولو که نماز شب هم نخوانی تو آسان عمل میگم ولو که نماز شب نخوانی خواندی خوش به حال تو اما این عمل بسیار آسان ولو که نماز شب هم نخوانی 5 دقیقه یا 6-7 دقیقه قبل از نماز صبح که تو باید چونی مگه بیشی امیتر که بیشی چون که تانو صبح نشده از نماز صبح که تو باید شده مگه امو 20 سال که دخوا رفته اون مورا که است دبریتی سال 20 سال ضایع حساب نمونه منه چی حساب منه؟ منه عبادت فقط عادت کو از نماز صبح قبل 5 دقیقه قبل نماز اگر او قدر بی‌حوصله‌ای که نماز خواندن نمیده بیشی قدر بیشی که باید صدای اذان از گوش رو بشنوی عملی سخت کمی مشکل کنه میخوای 20 سال تو ضایع حساب نشه باید اینی کار کنه اگر میخوای که ضایعش میخواه به ضایع کده وقتی انسانی زرنگ خوب کار نمونه کار انسانایی که هوشیار هستن از کمترین عمل به بلندترین عمل خود میرسونن از کمترین مو کلان عمل انجام داده نمیتونی ما خبرم هیچ کدام شما نمیتونی مشکل کار ما اینجا بیشین بگم ولی بیشین صبح شب تمام شمین جمع شونین زیارت جوشنی کبیر میخوانیم راجعه متنایخ میخوانیم تماسی دو موصله جوشن کبیر نداره چون اونس نداریم او خب ما بگم بیا بدون جوشنی کبیر عمل بگم که راحت شونی اینی کار میکنیم معمولی ترین عمل به بهترین عمل کلانترین عمل برسیم تقی جعفری فیلسوفی بزرگ بود از دنیا رفت علامه تقی جعفری فیلسوف بوده دا فلسفه غرب قد غربیه است قد از نا بحث میکنه مباحثه میکنه هیچ بخشی کس نخورد الحمدلله میدانیم موقع که ما نتیجه خود موقع تو اون میگه نه چطور علامه درست میشن نه چطور درست میشن ما میگه شاید اینا خلو میخوانه خاندو مست اون باید باشه اما خالی خاندو نیه امینا که قدر کلان علامه درست میشه مجتهد درست میشه عملی عجیب غریب انجام میده که انتر کلانترین مقام میده غیر از خاندوه اگر خالی خاندور بگی قاضی شویر هم خانده بود دیگه سلیمان ابن سرود خزاعی عالم دین بوده او که در کربلا نماده بس خالی خاندو مسئله نیه خالی خاندو آدم نتیجه نمیرسنده خاندو باید یک چیز دیگه هم باشه علامه تقی جعفری خودش میگه که مادینی مقامی که رسیدم این مقام که خدا از ما عنایت کرد میگه خبر چیز عنایت کرد دوخ کو آسان عمل که فقط لغت کدو میخواید لغت کنین یا نه
باید لغت کنی دیگه نه همه قصدیر کشیشتین دیگه مثلا منظور از من اینه که امزی به بعد برای از هر اون چیز لغت کو که تو از امام زمان دور برای هر اون چیز لغت کو که تو از خدا دور برای هر اون چیز که لغت کو که تو از زن و بچه تو غافل مونه هر اون چیزی که تو از زن و بچه غافل مونه لغت کو هر کس کی باشه لغت کو چون که باید تو اولیار اهمیت بدی تقی جعفری مگه میدانی ما این در این قسم مقامی بلند چطور رسیدم مگه ما یک روز قد خط زن خو بحث کردم عردیمو بحث کردی سر بو گپ بحث شد بحث شد مگه آواز عردیمو بال رفت صدای عردیمو بال رفت مگه می که بال رفت ببین وقت دیده کس کوتا نمایه دیگه وقت دیگه بچه باشه که دیگه خور را بزنه چون مگه هر چقدر که زیاد ما چیزا که ما زور شدم زن مگه ما باید زور شدم این مگه ما زور شدم مو میدان جنگ جوری زور والا اما اینایی که راه پیدا نکتو خیلی راه پیدا تقی جعفری مگه که ما قد همسر دیگو گبال رفتی می طرف صدای عردیمو بلند شد مگه که لازم ما فکر کردم که بابا ما انسان هستم حیوان که نیستم حیوانایی ترجمه تو خو مگه فقط آمدم استاپ کردم گفتم ما انسان هستم ما حیوان نیستم حیوانات از این لنگویج که مگه انسان نرم که مگه پیش رسول خدا تا کس نشیشته در تاریخ نماده که ما پیش رسول خدا شیشته رسول خدا آواز خود آسمانا بوده نرمترین لنگویج رسول خدا یوز میکرده مهربانترین لنگویج از رسول خدا بوده مهربانترین لنگویج از امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب بوده مهربانترین لنگویج از ابو عبدالله الحسین و زد زهرا سلام مهربانه لنگویج یوز میکرده مگه مو این حیوان وانایی که جنگ کی مونی مگه انسانا جنگ نمونه آقا تقی جعفری رحمت الله علیه مگه ما دیدم که صدای بلند شده یک دفعه نرایز کردم گفتم این حیوانایی رنگا جنگ مونه ما حیوانم ما انسانم مگه همو وقت گفتم ما انسانم همو وقت خود نرایز کردم مگه همو وقت رفتم دست زن گرفتم بوسیدم همو وقت دست زن گرفتم بوسیدم این بسیار کارش شعر و کار دیگه همزو خاطر تمام النامه جور نمیشه دیگه اونی بس مو خیرات مو باید آقای غلامی ما بودیم دیست خاطر ما مرد نیم که فلان نیم تو با خدای زی حرفا باز مایه ما مردانگی خبری ضعیف مخلوق شو کنم هیچی کدام گواه رسول خدا مگه زن مگه اسیر تویه مگه برای اسیر ظلم نکو تو مردانگی خبری بری زو شو کنی قرخور خبری زو تامنی نکو مظلومه و لطیف مخلوقه قد از من نباید برخورد کنی مثل انسانان که چی گفت گسترش خلاص کن مو فهمه در انسانیت مو فهمه امیر المؤمنین مگه قلب انسان مانند درنده مولای کائنات مگه قلب انسان مانند درنده مگه دزی درنده که نزدیک میشی درنده تو خمینات گرفته چیکار کرده اینا میان ببین سگا را برده او تر کرده که قیو لاگه میزنه سگا از نو تا صبر قوقا بوده میشه کارمون نداره آخرش بر چپلی بر کده اینا کس پاش اینج ده دویم سیم خانه سگ است 5 زنه لایت که گل میشه دم سر شاو مگر please go to bed سگا دارن ده لایت مورد هر کدام شد ترارام خواهونه صبح که مالک بال میشن اینا هم بال میشن نه قیم و نه تیون از ما 4 دنه سگ نیه پورا مالر ده سخ بال تو کنه چی قضا اینا گرفته درنده رام کده او ریاد میده بر خواه کن بر بیت خواهونه امیر المؤمنین میفرماید که این قلبای انسان مانند درنده مگر قدزی او میخوای نزدیک شی مهربان شی قد محبت نزدیک شی مگر رام بشه تقی جعفری رفت وقت دست همسر خو بوسید این نشد که او روبری همسر خو افتاد او عبدوی کرده شیرین شد منی خو نه که نوز بالله ای بگم ما مردم رفتم ای کارا کردم عزت خودشم بال رفت عزت همسرشم این لایز کرد که ما اشتباه کردم که آواز خود بلند کردم عبدوش محبت زیاد شد آقا تقی جعفری رحمت الله علیه میفرماید مگه اینم یک بوسیدن مگه مرد در بلندترین مقام است یک بوسیدن چون برای انایخ پای خشتن سخته دیگه هر کس نموشه و برای انایخ پای خشت گفت نه اینجا زو گبانیه مردانگی و نمردی والا گبانیه اینجا خلطیه ما انسانم نباید مثل ایوانا گب دیم برای انایخ پای خشته خدا مگه یعنی که پای خو برای انایشته مگه یعنی مقام تو خدا مگه نصیب کرد یعنی مقام تو خدا نصیب کرد چون برای انایخ پای خشته بسیار چیزا هست تعلقات دنیا شخصی بود جوانی بود در حرم امام حسین صلی الله علیه و سلم آمد در اون زیارتنامه میخواند یک دفعه در سوره چین
آثار خنده آمد. همین دیده که کسی تا لبخند میزنه، سونی زری نگاه نه درب لبخند میزنه. این عالم دین چی میشه افتاد بریزی جوان؟ چی خوب شیرین لبخند زده. اون طرف زری امام حسین خیلی شیرین لبخند زد. میازه برو وزی پسند کنم که لبخند تو یکو گپ بوده که تو طرف زری امام حسین نگاه منی و لبخند میزنی. آمد نزدیک شی گفت ما از تو میتونم یک سوال کنم که توی گفت چی؟ گفتی نه تو درو زیارتنامه میخندی. بعد از زیارتنامه که ختم شد یک لبخند زدی. موشه که مربوطی علت لبخند چی بوده؟ گفت آجران سوال کردی دستو. گفت علت لبخند از من است که ما هر دفعه که حرم امام حسین علیه السلام میام زیارتنامه میخوانم. ما زیارتنامه که میخوانم امام حسین علیه السلام را میبینم او طرف از من لبخند میزنه ما طرف از او لبخند میزنه. گفت چطور؟ خیلی فوق العاده. گفت هر دفعه که میام جوان بود. گفت تولا گفت از کی شروع شد؟ گفتی از اون وقت شروع شد که ما دو پدر مادر پیر دارم. هر دویش پیره. ما در منطقه کربلا کم در فاصله دیگه تاون هستم. رای دوره. هر شوی جمعه که موشه ما یک دنه حیوان دارم که یک نفر در پشت سواری میکنه. یک شوی جمعه پدر خود زیارت امام حسین میرم. شوی جمعه دیگه مادر خود میرم. نوبتی هر شوی جمعه. ناغه نیم. گای پدر گای مادر. گای پدر مادر. مگه ما میکنم. مگه یک شوی جمعه بود هوا بسیار خراب بود باران بود بادم زیاد بود. مگه شوی جمعه بود دیگه ناغه نیه. ما باید یاردو بگم یاردو نمیشه نه. گفتم مور آرنگ موشه مطلب شوی جمعه باید کربلا باشه. نه باشه. مگه او شو نوبتی پدر ما بود. پدر خو برای حیوان سوار کردم که میخواستم برم مگه مادر ما از پشت اومد. گفت پیشتر ما مرا ببر. مادر جان هوا خرابه. حیوان یک دانه یا ما سخت است که هم شمار ببرم هم پدر خو ببرم. گفت پیشتر ما تا دیگه شو جمعه شاید زنده نباشه. ببر که من آخری زیارت امام حسین. این مادر ضعیف و ببر دلش میده نکن. گفت مادر ما درست حرف شما قربان تو شما اما حیوان یک هوا خرابه چطور ببرم؟ گفت تو هیچ خبر نیم دیگه هر جوری مونی مرا ببر. مادر دیگه. مگه همین حرفه که زد مگه ما نتونستم منقلب شدم خوش به حال از این هایی که نوکری پدر مادر خویه. ننگ برای زولاتایی که پدر مادر خو نوکری شدم ننگ. به خدا اولاتای خود انسان بزادم را رسپکت نمید. خوش به حال از او لاتایی که پدر مادر قربانی پدر مادر میشه. خوش به حال از او انسان هایی که پدر مادر خود نا نگی. ولو خلاف مزاج تون باشه بگی نا نگی ها بگی چشم مادر. یعنی میخ نوکری میگه. لازمه که تو مثل اندوالا ولی برخورد کنی. آسید مزاج تو لگید خو مادر که نلگید برو بابا. قرآن میگه ولا تقل لهما اوفین. پدر مادر خو اوف گفتن کمترین گناهی که اوف است مگه میرم پدر مادر خو نگی. ولو خلاف مزاج تو اگر تو حرف بزنه مادر تو بازم بگی چشم مادر. ولو پدر تو خلاف مزاج تو حرف بزنه بازم بگی چشم پدر. چون روایت داریم مگه رنگ خدا رو میبینیم در صورت مادر خو بردیم. بهترین رنگ خدا در فیملی مگه در صورت مادر. خدا رنگ خور جلوه نمایی منه در صورت مادر تو موری و بهترامی منی. مادر ما گفت مر ببر. این شو نموشه شاید شو جمعه آخر ما باشه دیگه خدا شو جمعه نصیب مکن ولا شده نشه. مگه گفتم ولا نمیشه این مادر چطور شده دلش گریه کرد مگه زار گریه کرد تیزاری از مرد کن. گفتم خوب باشه یکشون با این پشت مساوار فاصله بسیار طولانی. مگه پدر یک شیر برای حیوان سوار کردم دیگه شده پشت کردم مگه تمامی را به زمین افتادم. پایین پر از گل یخ بود بارش بود. مادر من تر شده بود پدر من تر شده بود خود من تر شده بودم. حالتی خسته و کوبیده خود خوشنامی جمعه رسندم در کربلا. همین که رسندم اینا رو گفتم برید دیگه. همون اینجا گفتم السلام علیک یا ابا عبدالله. امیر که گفتم صدای مولای خوشیدم و علیکم السلام. یک لبخندی طرف از مزد یک لبخندم ما زدم. مگه از روزی که مدت ها شده پدر مادرم از دنیا رفته
اما هر وقت که ماییم هر وقت که سلام اونم امام حسین میبینم طرف ما لبخند میزنم اون طرفش لبخند میزنم. این انسان ها چطور معامله های منن؟ چی معامله منه؟ یا خدمت پدر مادر آسان ترین کار و مشکل کار نیه ولی ببین نتیجه برمونه برای خوب زرنگه کسانی که خدا رو خراباز منه برای حب ذات خوب برای انزی چیزای خوب لغت منه این امینا هیدا حسین مرسا این امینا هی نجات پیدا منه نه ما که ما بگم برای آنای خوب پای خود نمینم برای خود خواهی خوب پای خود نمینم باید پای خوب بیلی برای حب نفس خوب برای حب ذات خوب برای آنا پرستی خوب برای غرور خوب باید پای خوب بیلی اینجا نگی که ما فلانا تو ما چی کاری مستو ضعیفی مایی در کار نیه کوتاهی کدی بگی رویل سوری ببخشی تو خیانگری نکو بیل پای خورده برای هنای خوب برای که هنای خوب پای خشتی نتیجه میگیری ای اهل بیت چرا بگم میارزه خدا شکر که ما اهل بیت دوست دسته دیگه پرستیش دیگه چیزا نمونی دوستاری اهل بیت نمونی مرغ حقایق را نشان میده مرغ دنزی عملا نشان میده تو کو ببین آسان ترین والا مورد نتیجه میرسندن این داستان بگم می ربط مسائل ما باشه و التماس دعا الله تو شب جمعه شب زیارتی امام حسین علیه السلام همین که شب جمعه میشه خود به خود یک فیلینگ غربت من انسان وجود انسان پیدا میشه چرا پیدا میشه چون شب زیارتی دین انسان کش مخره چون که قد باقی مانده خاک اهل بیت موشی مخلق شده دیگر یک کشیش داره چون خود علی ابن ابی طالب میفرماید کشکو یک از عاشقای علی علیه السلام در زمان امام علی تو گرفته بود شیخ تمام شب تو داشت جان درد بود صبح جمعه بود یعنی میت شب جمعه بود تو گرفت صبح جمعه بود امام جمعه که زمان خلافت علی بود امام جمعه علی علیه السلام بود اینقدر تب داشت که بال نمیتونست اما گفت حیفه روز جمعه امامت مسکیه علی امیر المؤمنین حیفه در خانه باشم و نماز جمعه در امامت علی بن ابی طالب نخوانم چه سعادت است بلند شد قدم زود توخو قدم زود که جان چه درد مقد خود نماز جمعه علی علیه السلام رسند خطبه را خواندن نماز جمعه را داد امی که نماز ختم شد این گفت ما زود بیرون برم که در خانه برسم که حالت ما خیلی خراب است امی که ما بیرون شدم دیدم که از پشت سر ما علی مرا صدا زد گفت فلانا صبر کو گفت عمر نزدیک ما گفت فلانا گفت چی شده گفتم آقا جان مولایم تو داشتم گفت خونهش درست میکنی گفت نشد که امام در شما باشه ما در خانه باشم خیلی حیف است این سعادت کس رو میسر نمیشه که دست امامت علی ابن ابی طالب نماز بخونه حالا که سعادت شده ناجوری اشکال نداره من خود رسندم گفت فلانی علی علیه السلام میگه فلانی میدانی وقتی شیعه های از ما مریض میشه ما مریض میشی وقتی اونا نگران میشه ما نگران میشی وقتی شما تک میگیره ما رو متک میشه چون شما از ما خرجتید از باقی مانده خاک از ما خاک شدیم چرا چون شب جمعه حضرت زهرا سلام الله علیها در زیارت امام حسین مایه برای زیارت فرزند خو مایه دیل از ما خود به خود انتکش مخرد طرف کربلا مورد چون که یک وابستگی خاص داریم وابستگی مومنی خواهیم باقی مانده اهل بیت علیهم السلام شب جمعه انسان برداشت نمیتونه عاشق برداشت نمیتونه مگه خدای دو پر بیدی که پرواز کنم شب جمعه کنار زریشش گوشه امام حسین باشم یک از بزرگ علما محرم بود از در زمان شاه داستان چیه مگه ما شامی غریبا بود شامی غریبا را خواندم مگه صاحب مجلس یک نظرانه مرد دادک ما مرد جیب خویشتم قد رفیق خواماتم گفتم بیا کم پای پیاده بوری خانه ما نزدیک بود خلاصه همزوش پای پیاده مادی از باز نخواسته از اون بازاری رد شدی که بازاری نادرست بوده از اون بازار نمیشه شب بود دیگه شامی غریبا را خونده بودی از اون جماعتی این رفیق مقد از من که بودی آخر بزرگوار سید بزرگوار مکن گفت آجا غازی را نرو این کوچه بد کوچه است گفتم حالا شب است دیگه میشه و کس نیه اونجی بیا زود بریم شب راست داریم تمام چیز بند است مگمی که رد شدی دیدی که یک زن در کناری رود دوازی بسیار بد استاده گفتم این چرا اینجا استاده از اون پرسان گفت آقا این امزو زنای تو دمیجه خلاصه دلبی رود استاده مگه ما گفتم استغفر الله شامی غریبایی چیکار مونیش شامی غریبایی ما مسلم مگه ما تو پیش برم مگه رفیق ما گفت که حاجقا نرو اینا زنات گفتم نه ما میخوایم یک دفعه صحبت کنم مگه رفتم کنارش صحبت کنم گفتم دختر ما تو در این چی مونه در شب در این لباس چی مونه در این جایی نصف شب
میگه بس ما کار میگه که ما اینجا بایم. گفتم دخترم تو خبر داری امشب کدام شب؟ گفت نه خبر نیم. چه شب است؟ گفتم امشب شب غریبان امام حسینه. تو اومده ای کار میکنی؟ تو چی کار میکنی دخترم؟ این تو نفسی پاک داشته. میگه امیر که نفسی ای گفت ولی از این دختر اثر کرد. همین اثر کرد دیگه حرف نزد. گفتم او نظرانه که من مسجد والا داده بود میگه از جیب قبول کردم. گفتم اینی پیسه رو بگیر خانه بود دختر من. تو بری پیسه هم دینجی نه؟ هم پیسه رو ماتر میدو بر خانه خوب نیه دختر من. آبروی خونه اینجی. میگه پیسه رو دادم گفتم بر خانه. رفت. میگه مدت گذشت. یک زمان ما کربلا زیارت رفتم. همین عالم بزرگوار. میگه کربلا رفتم از ولی حرم امام حسین علیه السلام دور شدم. دیدم که یک نفر در روی بر امامت. گفت آقا سلام علیکم و علیکم السلام. گفت آقا یک نفر دست تو کار داره. از شما میخوای پرسیدم گفت خود چشم. میگه استادش کن بین الحرمین دیدم که یک زن قد حجاب اومد گفت السلام علیکم آقا و علیکم. گفت آقا من نشناختی؟ ما گفتم نه نشناختم. گفت آقا ما همون زنم که همون شعب غریبا دوباره بعد چیزی استادش دادم. وقتی که شما نظرانه رو مرد دی گفتی برو خانه بیدانی ما رفتم دولت بعد دوباره لبی روش شدم سر خطا کرد دست را گریه کردم اشک ریخته خانه آدم که خاک بر سرم شب غریبان امام حسین تو ریخ سر اینجی ما ببری چی؟ گفت آقا ما دیگه همی که تو گفتی که شام غریبان امام حسین ما آواز شدم از او به بعد دیگه گناه را ترک کردم همه چیز را ایله کردم یعنی شوهر ماید این مو اردو آمدیم زیارت امام حسین علیه السلام آقا جان مو از یک مدت نوکری استو بنی توی گمراه فرقیدیس چرمی نیوه کردم سر پورا گناهگار است که می آبا عبدالله حسین آقا جان گرفتاریم گناهگاریم کوتاهیایی کردیم غلطیایی کردیم اشتباهایی کردیم نشنکینا بلا درشن السلام علیک یا ابا عبدالله وعلى الأرواح التي ألت ببنائي عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت بقي الليل والنهار ولا جعل الله آخر اللهد مني ایام سوگواری اهل بیت علیهم السلام یک ماه پشت سرم از این مجلس به اون مجلس مولایم آقا جانم حالا میفهمم کم میفهمم سید و سجاد 35 سال گریه کرد آب را نگاه میکرد بگو بابا سر سفره می نشست بگو بابا حالا میفهمم ذره فهمیدم از اول محرم این لباس سیاه به تن من هر جایی که میگم مجلس میگم برم اونجا اون مجلس آقا جانم میخوام عرض ارادت کنم شب جمعه هر که داره دوست کربلا بگو بسم الله به خدا این اشکال قیمت داره سوز داره انشالله شبی باشد کنار زری شیش گوشت باشی یا الله هر که داره دوست کربلا بگو السلام
یک از عاشقای امام حسین علیه السلام کاروان در زمان قدیم کاروان ما برد. وقتی کاروان را می آورد رسید شب جمعه در کنار نزدیکای کربلا بود. دیگر کاروان خسته شده بود. گفت والا امشب نمیشه تا کربلا بخیر فرمانده شدیم خسته شدیم. امشب را استیم شب جمعه را صبح باز حرکت کنیم. همین حرف زدی بزرگوار شخصی که کاروان را آورده بود گفت نه صبر ما نگاه کنم. یک دفعه نگاه کرد که از دور چراغای حرم امام حسین علیه السلام در آن معلوم میشه. اما گفت حیف نیست شب جمعه اینجا باشیم. بالتیم بلند چید بریم این شب خود کربلا بریم شب جمعه زردین خاصی و زینه حیف اینجا بمانیم. همین که گفت میگه همه بلند شد یا حسین. شب جمعه خود رسان کربلا خسته و کوبیده. اونایی که به این واقع میره و روزی که کربلا میرسه از رای دور وقتی زمین را ببینه دیگر حالی برایش نمیمانه. ای حسین این کاروان و شب اومد داخل حرم حسین. گفت آجرها کدام روزه را میخوانی؟ کدام شب جمعه کدام روزه را میخوانی؟ گفت میخوایم داخل حرم میرم کتاب را اونجا باز میکنم کتاب روزه را هر روزه ای که اومدم اون روزه را امشب برایشون میخوانم. رفت داخل کتاب را باز کرد برگشت گفت کدام روزه آمده؟ گفت روزه علی اکبر آمده. هر کس که اولاد جوان در اینجا توسل کو که انشاءالله پاک و پاکیزه بشه از گناه ها دور بشه انشاءالله برایشون خدا نگاه کنه. گل بیایید جمع شید من روزه اکبر بخونم. روزه علی اکبر را خواندم. خودم روزه وقتی علی اکبر اومد با قد و قامت زیباش گفت بابا به من اجازه مریدان بده. ولی که وقتی رسول امام حسین دلش بر جد غریبش رسول الله تنگ میشد به صورت اکبر نگاه میکرد. این جوان زیبا میآید بابا مرا اجازه بده برم میدان. این بابا چگونه جوان به خطرگاه میرسه؟ چون هر کس که رفته من نگشته. علی جان چگونه از بابا تقاضا میکنی؟ اما چگونه باید میره میدان با دست خود رو از برش سوار کرد و علی ودا کردی بابای بزرگوار. ای صدایی میآید علی به گوشش صدا میآید پشت سر نگاه میکند این بابای نازنین ای به زمین بیفته ای بلند جنگ بده. بیا یک بار دیگر بابا تو رو ببینم. جان بابا بیا صدقه بابا. باز به قد و قامت اکبر نگاه میکنم.
شما چرا آمدی؟ ما نوکرای شما هستیم. میگه امام حسین گفت هر کس کربلا بیاین ما زیارتش میاییم. اما وقتی یک حرفی زد التماس دعا گفت فلانا خدا قبول کنه اما آینده اگر شبی چون ما کربلا آمدی هیچ وقت پیش زری از ما زیارت علی اکبر را نخوانو. گفت چرا آقا اشتباه خواندم؟ گفت نه شبی چون ما مادرم زهرا میاد. الله لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون ما